کودکان آینده جامعه می باشند. تامین حقوق‌های آنها به حفظ سلامتی، رشد سالمی و جسمانی و روانی آنها وظیفه اولین درجه هر یک دولت و جامعه به حساب می رود. در مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی رقم 4 به نام ستاره که در جماعت دیهات لایق شیرالی واقع است، طبق نقشه چاره‌بینی شعبه معارف در بین همشیره‌های طب سمیناری دوم عمل کننده در موضوع تازگی گروه سلامتی برگزار شد. مربی گروه آمادگی به مکتب مقدس جلیل و مشغولیت را آغاز نمود. بچه‌های عزیز، با همه ما و شما معلوم است که امروز در کودکستان ما سمینار مشورت با اشتراک همشیره‌های طب و نمایندگان شعبه معارف برگزار می‌گردد. در گروه ما مهمان‌ها حضور دارند. بیایید مهمان‌ها را خوش آمدید می‌گوییم. سلام گویم بر شما، یک سلامی با صفا، سلامی مهر و وفا از نام ما بچه ها. السلام شاهی دربان، السلام خوب رویان، السلام دوستان هملتان، باز گویم از دل و جان السلام. خوش آمدید مهمانا بر گروه نونی‌ها. کی هست امروز نوبتدار؟ دو شخصی وظیفه دار. نوبتدارم من شخصی وظیفه دار. خاله جان چی کار کنم؟ تخته را تازه کنم. با مهمانان با تعظیم خوش آمدید میگویم در گروه نونی‌ها. بچه ها همه خوشحال، همه تازه آزاده، با مشغولیت آماده. نوبتداری امروزه من منصور زاده به مربی میگیم ثبات هریزه. بچه عزیز کی به من میگوید حاضی کدام فصلی سال؟ حالا فصل زمستان میباشد. فصل زمستان چه ماه را در بر میگیرد؟ فصل زمستان 3 ماه را در بر میگیرد. دکبر، ینور، فوریه. آفرین انیسه، بیایید همه کسا در فصل زمستان شعر میخوامه. زمستانی جانانه چی آوردی پیرانه، که پای برف آوردم پالتوی شرف آوردم. آفرین دسترکانی شیرین. بچه عزیز، ما در فصل زمستان کدام عیدها را جشن می‌گیریم؟ عید سال نو، عید سده. آفرین، عید سال نو، عید سده. سده جشن ملکی نامدار است. زی فریدون و از جمع یادگار است. سده یکی جشن‌های قدیمه خلقی آریان نژاد به شمار می‌رود که به شب 30 و 31 ینور راست می‌آید. سده یکی این جشن را سده می‌گویند که از شماره 100 گرفته شده 50 شب و 50 روز را فرا می‌گیرد. دوست را یکون شیرین، شما درباره جشن سده شعر می‌دانید؟ بله. ای سده ای جشن اصل آریان، تاجک ما آریان جشن ما با کلمات خوشنگ با فریدون آتش افرزه تا ایوان گردون. ای سده ما را به فروندین رسان، کاتشی تو برد آبی زندگانی. میرود 50 روز و شب سرمان، میرسد نوروز گلها به گرمان. مشغولیت امروز ما انکشاف نطق میباشد. موضوع گذشته ما چی بود؟ آب منبع حیات. آب منبع حیات. به آب حیات وجود ندارد. تمام رستنی و گیاه‌ها، پرندگان، حیوانات‌ها و آدمان محتاج آبند. نان که اساس زندگی است به آب به دست نمی‌آید. ما باید آب را تازه و آزاده نگاه داریم و قدر آب رسیم. دوست یکان شیرین، شما درباره آب معلومات دارید؟ بله. بچه ها کی به من میگوید آب از کجا میآید؟ آب از کهسار میآید. آب از چشمه میآید. آب باشد صلح و وحدت پایدار. آب باشد که صحرا سبززار. آب باشد واوی و گلها قطار. آب باشد زندگانی بی‌ملال. آب منبع هستی همه موجودات عالم است. آب باشد نسل انسان زنده است. آب باشد تاجیکستان زنده است. از این معلوم می شود که همه شما موضوع گذشته را نقض به خاطر دارید.
همه به خاموشی رعایت کرده به آینه نیلگون نگاه میکنیم. کنم که به شما برای توضیح آزاده بودن یک چند مسئله ها بدهیم. واژه قلب باشد دانستن حتمی. اساسا در همه وقت شخص باید برای خطر سلامتی خود احتیاط نماید، مخصوصا در کوچه دوستان هنگامی که در راه سیر و گشت کرده ایستاده برای خطر سلامتی خود از هر گونه افراشی ها خودداری کند. از حیوانات کوچک و پرنده ها دوری بگیرد، زیرا آنها شاید از یگان میکروب ها زهرآور شده باشند. بله، درست میگویید خانم، چنانچه میبینیم سکته گربه های کوچکی با هر گونه افراشی ها و پرتوها گشت و گذار میکنند. بنابراین وجود آنها برای ما خطرناک است. برای مقاومت سلامتی را مستحکم کردن اول خصوص تازگی را پیشه کنید. اگر شما تازه آزاده باشید و کسلی های سرایتی هیچگاه دچار نشده بیمار نمیشوید. دوست روی کن شیرین. نواری تماشا کرده ما درباره چی بود؟ تازگی. آفرین، درست. تازگی. موضوع نو امروزه ما هم تازگی. گروی سلامتی پیشگیری بیماری های دل میتونه باشد. اگر ما سالم و بردن بودنمون باید به تازگی رعایت کنیم. اگر شما همیشه تازه و آزاده باشید هیچگاه بیمار نمیشوید. دوست کن شیرین، شما باکتری و میکروب رو میدونید، همه به تخته گروه نگاه میکنید. در اینجا میکروب ها و باکتری ها میباشد. ما آنها رو چند مرتبه کلان کرده تصویر کردیم. میکروب ها ذره های خردکی که هستند که ضرر رسان، ما آنها رو با چشم عادی دیده نمیتوانیم. تنها با اسباب های مخصوص میکروسکوپ ها دیدن ممکن است. میکروب ها با واسطه آب و هوا، با آب افلاس، با ناخن های رسیده و بدن ما داخل شده و هر گونه بیماری ها آورده میرسانند. برای که میکروب ها به بدن ما وارد نشوند و ما رو بیمار نکنند، ما باید به تازگی رعایت نماییم. پیش از خوردن خوراک دستانمون رو شستشوی نماییم. از کاسه و پیاله ناشسته هیچگاه خوراک نخوریم. میوه و سبزیجات ها را شسته سپس استعمال نماییم. دندانهایمان را هر سحر و هر بیگاه شستشوی کنیم. با شخصان بیمار معاشرت نکنیم. در هوای سرد بی سرپوش، بی لباس گرم و کوچه نبراییم. همیشه آبی جوشانیده نوشیم. اما با همین کارهای ما میتوانیم که میکروب و باکتری های ضرررسان را نیست و نابود سازیم که آنها ما را بیمار نکنند. دوست کن شیرین، ما هر روز درباره تازگی گپ میزنیم، شعرها از خود کردیم، گفتارها از خود کردیم. شما درباره تازگی شعرها میدونید؟ بله. تازگی دستی من است، هر روز با من همراه است. لباسی پاک میپوشم، آب کیسوف مینوشم. مسواک کنم هر سحر، دندان سفید چون گوهر. به خوشتی دهان هم بردم و نک زبان. دستور امر شسته، با آب و صابون شسته. تازه باشد پوستم، در نهایت به دستم. خواهی که تازه باشی، شخص آزاده باشی. شستشو کن هر سر، شیرین شو مثل شکر. لباس پاک، تنی پاک، نشانه آبی پاک. ما از میکروب گریزم، از افلاسی پرهیزم. گردن تو پاک شود، دور از میکروب شود. خواهی که همیشه تازه خواهی، با آبی تازه دست بشویی. با تازگی دل بندم، دستور منشه همیشه با امیدم، تن صحت و دل شادم. تازگی رفیقی عمری دراز، همیشه با دستان باشد سرفراز. روده معده ما تازه پاک است از میکروب‌ها. در ترکیب روده ها ویتامین سرغذا. تازگی نشانه سلامتی و خوشحالی است. آفرین دوست کن شیرین. خیلی که ما میبینیم شما با گروه ها جدا شده، بیایید با گروه ها شناس میشویم.
سبک سرخی سر و شیرین نسو خوردم با سبک خیلی خوشره از خوشمزه و خوشبه از نام گروه شما چیه مهینه جان؟ گروه ما کدو می باشم من کدوی شیرینم داره ویتامینم کسی مرا گر خوره سالم و برده می شود نام گروه شما چیه؟ من اناری دانک دانک پویم به شما کسی مرا میخورد تو این دوره دشتی ها سنم جان نام گروه شما چیه؟ نام گروه ما انگور می باشد انگور خوره ما اگر نشویم دیگر کسر این انگوری طایفی لایق سر تعریفی آفرین سنم سلاله جان نام گروه شما چی نام داره؟ گروه ما ناگ می باشد اگر خوری ناگ از در شوی پاک آفرین اگر خوری ناگ از بعد شوی پاک انا دستور کن شیرین همه ما با گروه ها شما شدیم سفینه جان شما کدام کلمه رو ترتیب داده؟ کلمه تیپ کلمه تیپ رو کلمه تیپ به هیچ جا جدا می شود؟ بله خیلی کنی یکی جدا کنید؟ تیپ یکی جا برای چی یکی جا؟ اینجا در یک سال صدا نکن اپا جان بیا دستان ما رو نشویه نه دستان من هم تو تازه است سه بیافتم نخورس
چی میخورم. دختر جو اشکمم درد داره، بیا با نزد مادرم برویم. مادر جو اشکمم درد داره. تو چیکار کردی که اشکمان درد داره؟ نمیدونم. یا که بیاد و نزدی دکتر میشه. دکتر جان السلام. و علیکم السلام. دختر چند بازار اشکمش درد داره؟ برای چی دخترچه؟ برای چی دخترچه اشکمت درد داره؟ نمیدونم. ای دکتر نگاه شدم من بیمار. سزنداری فرستاد. التماس مرا کنه طبابت شوم از دردم خلاص. حاضر بچه جان میکنم با تو درمان. ای دکتری بخارت سپاسیبا ای رحمت. در آخر من فهمیدم تنی صحت این دولت. فهمیدی تو دختر جان؟ خب بازی نکو اصلا، با همراهی که کن. پس از بازی دائما باید چه دستان را انا میشوی کلو بغاریت و کردو. بچه عزیز کاری نشبری درست بود می یا رسول جان؟ راستی رسول ما باید بازی چیکار کنیم؟ دستانمون رو شویم. از زمین چیز گیریم می؟ باید از زمین چیز رو نگیریم. بس رای کنی شدیم. شما امروز با مشغولیت خیلی تعاون اشتراک نموده. همه روزه شیاری ما چی بود؟ تازگی برای سلامتی. تیبی کودکستانی ستاره کتابک و زمیره درباره گلیمنت‌ها معرضه کرد. گلمنتوزها این گروهی بیماری‌های میباشند که آنها را پارازیت‌های بسیار حجیره به وجود می‌آورند. بیماری‌های گلمنتی که در بین اهالی بیشتر پهن گردیدند اینها میباشند: اسکاریدوز، تریخوسفلیوز، گلمنتیبیوز، انتریبیوز، تنریوخینوز. این کرم‌های پارازیتی در ارگانیسم حیوانات، آدم‌ها و در خاک‌ها زندگی نموده هنگام وارد شوی به ارگانیسم آدم بیماری گلمنتی را به وجود می‌آورند. کودکان خردسال بیشتر مویکچکیر اسکری دیده می‌شود. این نمود گلمنت‌ها در خاک زندگی می‌کنند که هنگام ناشسته استعمال نمودن خوراک‌ها به ارگانیسم انسان داخل می‌شوند. کودکی باغی است که در آن خوشحالانه سر میکنی، آسمان است که در آن پر میزنی و راهی است که شادی کنان قدم میزنی. السلام ای ملتی همت بلند. السلام ای دوستانی ارجمند. بایدایی ریدکی امروزی ما دوستانی این دیاری دلپسند. بو حیونی زینتی بحنی بشارت السلام. صنعتی سرز نقشی بو نوری هدایت السلام. خسلتی پرله جهان اهلیگ نعمت السلام. حلقه را جاری اتلمس خوشگرفسز السلام. Здравствуйте, дорогие гости! Добро пожаловать в наш маленький мир. Мы с любовью подготовили для вас программу. Смотрите и наслаждайтесь, дорогие гости. Good day, dear teachers, and get welcome to our kindergarten. We have prepared a
ولی چهره خندان، عاطله و کاردان در میان راهبران هست ادعای ما، افتخار ما و دستگیر شما روشن شد دایما. رایتان چون ماهتاب، نورتان چون آفتاب، مهرتان در جان و دل استادانی بنظیر. با زحمت‌های شما درخشان است راه ما. آدمان درباره آتش تصورات نداشتند. روز شاه هوشنگ با همراهانش به شکار برآمد و از نزدشان مار پیدا شد. شاه هوشنگ سنگ را گرفته به طرف مار پرداخت که سنگ به سنگ برخورد و آتش پیدا شد. صحنه آیین جشن صده در اجرای کودکان.
ای دوست رویکان ای خوش رویکان قوت گیرد دلی ما از نیرویتان قوت گیرد دلی ما از نیرویتان ای دوست رویکان ای خوش رویکان ای دوست رویکان ای خوش رویکان قوت گیرد دلی ما از نیرویتان قوت گیرد دلی ما از نیرویتان قوت گیرد دلی ما از نیرویتان مکانی سومدن در گویی صداقت در روی تو شدن بر دوستی گم نکن مکانی سومدن در گویی صداقت در روی تو شدن بر دوستی گم نکن خوش روز می نمایی پیروز می نمایی خوش روز می نمایی پیروز می نمایی با تو بودن تو صحرا گریز می نمایی با تو بودن تو صحرا گریز می نمایی
مادرم جملتاً چشمه شود یک چشمی سرشاری سیریش جملتاً چشمه شود یک چشمی سرشاری سیریش قطره قطره پیش پایی تو بیریزم مادرم قطره قطره پیش پایی تو بیریزم مادرم مادرم جان مادرم مادرم جان مادرم مادرم جان مادرم مادرم جان مادرم. مشاور شعبه معارف لاله نسیمова فکر و عقیده‌هایش را عادی سمینار مشورت چنین بیان کرد. در اساس نقشه چاره‌بینی شعبه معارف امروز در کودکستان رقم 4 دهه روسر سمینار آموزشی بین همشیره‌های طب برگزار گردید. مقصد از برگزاری این سمینار تطبیق برنامه طرز حیات سالم باشد و شناس شدن با طرز و اصول کاری همشیره‌های طب باشد، گرفتن تجربه یکدیگر می‌باشد و ما امروز شاهد آن گشتیم که وقت از آنی که ما به همین درگاه قدم آمدیم از درآمدهای همین کودکستان عیان گشت که در اینجا تطبیق این برنامه عملی گشته ایستاده است و کارمندان این کودکستان در اساس این برنامه کار خود را براه ماندند. به گروه ها وارد گشتیم، عایدی تازگی مشغولیت های آنها
شناس شده و چه خیلی که خودتان میدونید یک در گروه آمادگی و مکتب دایر و تازگی گروه سلامتی یک مشغولیتی خوشحال گذرانده شد که خیلی جالبی دقت بود. البته در اینجا زحمتی هم مربیان هم راهبریت و هم دایه های همین پزشکستان است. همچنین همشیره تیپ فعالیتش را نشان داده است و براه مانده است. وقت از آنی که راهبر سرطلب میشد، وقت از آنی که راهبر سرمسئولیت میشد، کاری تعلیم و تربیت درست براه مانده میشد. امیدوار آنم که از این هم زیادتر، از این هم بهتر با پزشکستان آباد کنم و بچه های در روحیه وطن دوستی، خویشتن شناسی، مهنت دوستی تربیت کنم. و باوری آن را دارم که امروز همشیره های تیپ که از همه پزشکستان ها حاضر بودن اشتراک کردن در این سمینار برای خود یک چیز گرفتن و باوری دارم که سمینار امروزی ما به مقصد نبود، به نتیجه نبود و به همه شما نیز تنصیحت خواهم. مدیره کودکستانی ستاره بردی و مدینه، سرمربیه رشیدزاده گلبهار و مربیان کوشش به خرج می‌دهند که تربیتگرندگان نسل آینده ساز را در روحی وطن دوستی و وطن پرستی، خویشتن شناسی و خلق آموزی و مهنت دوستی و احترام ارزش‌های ملی تربیت نمایند.